Hello everyone. If you don't understand Persian, please turn on the subtitles. سفری به دنیای آناتومی و ساختار مو، اپیزود 3. درود به همه دوستان زیبایی. من امیرحسین هستم و توی این ویدیو میخوایم در مورد ساختار مو صحبت کنیم. تو ویدیو اول یه چیزای مختصری در مورد ساختار تارهای مو صحبت کرده بودیم که تارهای موهای ما از 3 لایه اصلی تشکیل شدن: کوتیکول، کورتکس و مدولا. توی این ویدیو میخوایم هر قسمت رو بیشتر در موردش صحبت کنیم و اینکه در آخرم بگیم که چه عواملی باعث میشه که آسیب به ساختار مو وارد بشه، که عواملی که اگه رعایت کنید میتونید موهای خیلی شاداب و سالمی داشته باشید. و این قسمت برای آرایشگرم خیلی مهمه، چون که یاد میگیرم و متوجه میشم که مواد مثل رنگ مو و احیا صافی اگه به صورت اصولی انجام نشه باعث میشه که چه آسیبای مخربی به تار مو وارد بشه. پس بریم ادامه ویدیو رو ببینیم. خب بریم سراغ کوتیکول. کوتیکول بیرونی ترین لایه ساقه موهای ماست و از سلول های شفاف و مسطح تشکیل شده که مثل سقف‌های سفالی یا فصای ماهی روی همدیگه قرار گرفتن و یه سری وظایف رو داره کوتیکول که به ترتیب اونا رو میگم. خب اولین ویژگی کوتیکول اینه که از لایه داخلی مو محافظت میکنه در برابر آسیب‌های شیمیایی، فیزیکی و محیطی. دومین ویژگی حفظ رطوبته. کوتیکول با حفظ رطوبت داخل ساقه مو باعث میشه که مو از خشکی و شکنندگی در امان باشه. سومین ویژگی درخشندگی مو. کوتیکول با سطح صاف و یک دست خودش باعث انعکاس نور و درخشندگی مو میشه. چهارمین ویژگی حالت پذیری مو. کوتیکول سالم باعث میشه که موها خیلی بهتر حالت بگیرن و فرم خودشون رو حفظ کنن. خب میرسیم به قشر میانی مو که ضخیم‌ترین لایه موه و خیلی اهمیت بالایی داره، یعنی کورتکس. کورتکس مو تمام مواد رو داخلش داره و اگه سالم باشه باعث میشه که موی خیلی خوشحالت‌تر و با ظاهری بهتری داشته باشید. و تمامی مواد تقریبا میشه گفت در کورتکس، از ملانین تا بافتای پروتئینی همه داخل کورتکس وجود داره. خب کورتکس از پروتئین‌های فیبری به نام کراتین تشکیل شده و کراتین باعث استحکام، انعطاف پذیری مو و حفظ تار مو در برابر آسیب‌های شیمیایی و فیزیکی میشه. ملانین رنگدانه های مو که داخل کورتکس وجود دارن و باعث ایجاد رنگ موی ما میشن، که این رنگدانه ها به دو صورت یوملانین و فئوملانین وجود دارن. هرچی مقدار یوملانین بیشتر باشه موهای شما تیره تر و به سمت قهوه‌ای و مشکی میره. هرچی مقدار فئوملانین بیشتر باشه موهای شما به سمت قرمزی و نارنجی بودن یا زرد بودن میره، که این باعث میشه که رنگ‌های مختلف مو به صورت طبیعی تشکیل بشن. پیونده شیمیایی مثل پیونده دیسولفیدی و هیدروژنی باعث میشن که زنجیره‌های کراتین به هم متصل بشن و موها مستحکم‌تر و حالت‌پذیری بهتری داشته باشن. مدولا داخلی ترین لایه ساقه مو که داخل کورتکس قرار داره. مدولا از بافتای کراتین نرم و شل تشکیل شده و اینکه داخل موهای ضخیم فقط دیده میشه، مثل تارهای ریش و سیبیل، و داخل موهای کرکی و نازک دیده نمیشه و وجود نداره. هنوز به صورت کامل مشخص نشده که وظیفه مدولا چیه. برخی از محققان میگن که مدولا وظیفه انتقال چربی و رطوبت رو به موهای ضخیم داره. برخی دیگه هم میگن که وظیفه
تنظیم دمای مو رو داره، ولی هنوز به صورت کامل مشخص نشده که وظیفه این مدولا چیه. خب بریم سراغ میز من موی سالم و یه موی تقریبا آسیب دیده رو بهتون نشون بدم که فرقشون چیه، که اینجوری متوجه بشین که چجوری موها وقتی آسیب میدن چه شکلی میشن. خب بریم سراغ میز من. نگاه کنید، این یه کالیته است که موهای طبیعی تشکیل شده برای رنگ کردن موه. میبینید موها هنوز هیچ رنگی بهش نخورده و کاملا سالمه. میبینید چقدر نرم و خوشحالت و صافه، کاملا استحکام داره و هیچ مشکلی نداره، خیلی نرمه. حتی زمانی که توی دست اینجوری بازش میکنیم لای انگشت ها هیچ صدای آنچنانی نمیشنوید و کاملا نرم و یک دسته مو. حالا میریم سراغ این دسته مو آسیب دیده. نگاه کنید، قسمت ساقی مو رو، انتهای ساقی مو رو نگاه کنید. این مو تقریبا آسیب دیده است، خشکه، صدای وقتی که چیزش میگم یه صدایی میده، وقتی که دست میزنید کاملا خشکه، راحت حالت نمیگیره. نگاه کنید چقدر چیز شده، این داره دچار پوسیدگی و موخوره میشه. بر اثر رنگ های متوالی این اتفاق برای این مو افتاده. میبینید تقریبا آسیب دیده است و موی شکلیه. خب میریم سراغ عواملی که باعث آسیب به ساختار موها میشن. اولین موردی که شاید خودتون هم بدونید، استفاده بیش از حد از لوازم شیمیایی برای تغییر رنگ یا حالت دهی موهاست، که مثل رنگ موها، مثل مواد صاف کننده و فر کننده، که باعث اگه بیش از حد از این مواد استفاده کنید باعث آسیبای جدی به کوتیکول و کورتکس مو میشه. که یکی از موردهایی که میتونید ببینید اینه که مو خیلی خشک میشه، رطوبتش رو از دست میده و حالت پوسیدگی پیدا میکنه و موخوره و در برخی موارد ساختار مو کلا از بین میره و مثل آدامس کش میاد. خب دومین مورد، استفاده از لوازم حالتدهی گرمایشی مثل سشوار و اتومو و فر کننده ها و خیلی وسایل دیگه که حالت گرمایشی دارن. این عوامل باعث میشن که مو رطوبت خودش رو از دست بده و رو به خشکی و شکنندگی بره و آسیب جدی به کوتیکول و کورتکس هم وارد میشه. سومین مورد عوامل محیطی هم مثل آلودگی و نور خورشید، البته تابش بیش از حد نور خورشید، که باعث میشه موها آسیب ببینن. شناخت ساختار تارهای مو به ما کمک میکنه که در آینده خدمات آرایشی مثل رنگ مو، احیا و صافی، فر مو رو به مشتریامون به صورت خیلی حرفه‌ای‌تر و بهتر ارائه بدیم. در آینده که آموزش رنگ مو رو بهتون میگم که تو ویدیوها متوجه میشید که چقدر دونستن ساختار مو مهمه و میتونه به ما تو این مورد کمک کنه که ما به عنوان مثلا یک آرایشگر که کار رنگ مو انجام میده بتونیم یک کار حرفه‌ای با کمترین آسیب موجود به تارهای مو رو ارائه بدیم. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو رو دیدین. اگه کانال رو سابسکرایب نداری لطفا سابسکرایب کنید، لایک، کامنت، شیر یادتون نره. امیدوارم که ویدیو براتون مفید بوده باشه و تا ویدیو بعدی بدرود.